سلام دوستان، قراره با هم یک کیک شکلاتی فوق‌العاده خوشمزه آماده کنیم با کمترین مواد. بریم که با هم درستش کنیم. یک بسته بیسکویت پتیبور شکلاتی رو داخل ظرف بریزید و حسابی با آسیاب پودرش کنید. من از بیسکویت وانیلی استفاده کردم، به خاطر همین 2 قاشق غذاخوری پودر کاکائو موقع آسیاب کردن به مواد اضافه کردم تا شکلاتی بشه. 1 قاشق شربتخوری بیکینگ پودر رو به مواد اضافه میکنم و کم کم به موادم شیر اضافه میکنم تا زمانی که یه مایع نسبتاً غلیظی داشته باشم. برای من حدوداً 1.5 لیوان شیر استفاده شد. ببینید بعد از هم زدن مواد باید غلظت مواد به این حد برسه. بعد از اینکه مایمون آماده شد داخل دستگاه غذاساز میریزیم و انقدر هم میزنیم تا مایمون کاملا صاف و یک دست بشه. این کیک شکلاتی فوق‌العاده راحت آماده میشه و برای مواقعی که دلتون یه عصرونه خوشمزه میخواد میتونه گزینه خوبی باشه و بچه‌ها هم عاشقش میشن. من قالب پانکیکم رو کاغذ روغنی کشیدم و مایه رو همونطور که میبینید کاملا صاف و یک دست شده داخل قالب میریزم. دمای فر که از قبل کاملا گرم شده روی 180 درجه تنظیم کنید و این کیک رو حدود 15 تا 20 دقیقه داخل فر اجازه بدید تا کاملا پخته بشه. البته باز هم بستگی به گرمای فرها ممکنه متفاوت باشه. آخر پخت حتما بعد از 20 دقیقه با خلال چوبی تست کنید. اگر که کیکتون کامل پخته باشه به خلال چوبی نمیچسبه. بعد از اینکه کیکمون آماده شد و از داغی افتاد روی اون رو با شکلات بنماری شده تزیین میکنیم. امیدوارم که این کیک شکلاتی فوق‌العاده خوشمزه رو که خیلی راحت با چند قلم مواد آماده شد رو داخل منزل تهیه کنید و از خوردنش لذت ببرید. این کاپ کیک شکلاتی هم فوق‌العاده نرم و رطوبتی و خوشمزه است و فوق‌العاده رژیمیه. اگر دوست داشتید خوشحال میشم که سری به این ویدیو هم بزنید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.